کاربرهایی که تصادفی وارد سایت amiboya.com میشدن فکر میکردن که این فقط یه بلاگ و دفترچه خاطرات آنلاین ساده و معمولیه. اول سایت نوشته شده بود دوست دارید بدونید توی ذهن من چی میگذره؟ در ادامه نوشته بود سلام کافرا، بذارید خودم رو اینجوری توصیف کنم. من حتی اگر 20 نفر رو توی حیاط پشتی خونه‌ام دفن کرده باشم، همسایه‌هام بازم منو یه شخص آروم گوشه‌گیر و بی‌آزار توصیف میکنن. همه کاربرا فکر میکردن این یه شوخی دارکه. هیچ کس با خودش فکرشو نمی‌کرد که توی ذهن این نویسنده چه افکار تاریکی پنهان شده. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های جنایی علاقه دارید میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی ویدیوی جدید میذارم داغ ازش مطلع شید. بریم به استیت نیو همشر در آمریکا، شهری به اسم ناشوا. لیام یونس یک پسری بود که با مادر، خاله، خواهر و بچه خواهرش همه با هم توی یه خونه زندگی می‌کردن. پدر و مادر لیام از هم طلاق گرفته بودن و حضانت لیام با مادرش بود. لیام فرزند آخر خانواده بود و 5 تا سیبیلینگ بزرگتر از خودش هم داشت که هر چند روز یک بار به خونه‌شون میومدن تا هم به مادرشون سر بزنن هم به برادر کوچکترشون لیام. با اینکه لیام توی خانواده پرجمعیتی بود و همیشه دور و برش پر بود، شلوغ بود از آدم‌ها، کودکان و افراد مختلف، اما خودش به ارتباط برقرار کردن با آدم‌های دیگه هیچ علاقه‌ای نداشت و ترجیح میداد بیشتر وقت رو توی اتاقش تنها بگذرونه. سرش رو با کامپیوتر شخصی و اینترنت گرم می‌کرد و خوشحال بود. خانواده‌اش هم درک می‌کردن که لیام یک تینیجره، به خاطر تفاوت سنی که ممکنه با اعضای خانواده داشته باشه، به خاطر لایف استایلش، سلیقه‌های متفاوت. خب این آدم اخلاقش فرق می‌کنه، رفتارش فرق می‌کنه و سر این که تو همش تو اتاقتی چپیدی توی اون کامپیوتر، نمیای ما رو ببینی و اینجور چیزا بهش فشار نمی آوردن. این رو هم باید در نظر داشته باشیم تعداد فامیلی ممبرز توی این خانواده انقدر زیاده که کسی وقت اینو نداره بره ببینه حالا اون یکی داره چی کار میکنه، یا مثلا زندگی یکی دیگر رو زیر نظر بگیره و معمولا همشون سرشون به کار خودشون بود. یعنی آلردی دغدغه‌هاشون خیلی بیشتر از این بود که بقیه کار داشته باشن. به خاطر همین ارتباط سطحی کم، خانواده لیام واقعا شناخت کامل و عمیقی از شخصیت پسرشون نداشتن و نمیتونستن زندگیش داره چطور میگذره، با چه مشکلاتی داره دست و پنجه نرم میکنه، حالش خوبه، حالش بده. توی های اسکول لیام به معنای واقعی کلمه روح بود. تعداد کمی از همکلاسیاشون رو میشناختن یا اسمشو بلد بودن. لیام خیلی منزوی و گوشه‌گیر بود، با کسی صحبت نمی‌کرد، حضورش توی کلاس‌ها اصلاً احساس نمی‌شد، پس طبیعتاً دوستی هم نداشت و تنها مونده بود. بعضی وقتا هم بچه‌های قلدر از تنها بودنش سوء استفاده می‌کردن و یکسره بولیش می‌کردن. در کل خود لیام هم از این آدمایی بود که همیشه حواسش بود زیاد به چش بقیه نیاد و زیاد جلب توجه نکنه. لیام فکر می‌کرد که با بقیه خیلی متفاوته و اکیپ‌های مدرسه به خاطر همین تفاوتی که داره اونو بین خودشون راه نمیدن. این افکاری که لیام داشت از کمبود اعتماد به نفس لیام نشأت می‌گرفت. لیام احساس ناکافی بودن می‌کرد، خودش رو از بقیه پایین‌تر می‌دونست، از ظاهر خودش متنفر بود. میگفت من خیلی اسکینیم، دخترها جذب من نمیشن، دخترها انقدر آدم مثلا حالا لاغری و اسکینی دوست ندارن. همین هم باعث شد که برخلاف تمام همسن و سالای خودش، تمام همکلاسی‌ها و نوجوان‌های دیگه که توی اون سن و سال یکسره دنبال اینن که حالا برن سر دیت و این چسکلک بازیای خاص که همه دورانی داشتیم، لیام با کسی سر دیت نره، با هیچ دختری هیچ وقت دیده نمیشد. اینقدر درباره ظاهرش این آدم ای سکیور بود که اجازه نمیداد حتی کسی ازش عکس بگیره و تا انتهای پرونده ما عکس‌های کمی قراره داشته باشیم ازش. خب از ازدواج توی مدرسه صحبت کردیم، از ازدواج هم توی خونه صحبت کردیم و حالا چیزهای بیشتری از لیام میخوام بهتون بگم. دوباره برگردیم به ازدواج توی خونه. ساعت‌ها پشت در بسته اتاقش غرق توی اسکرین کامپیوترش میشد، با ویدیو گیم سر خودشو گرم میکرد، توی چت روم های مختلف میرفت، مثلا حالا با بقیه با غریبه ها چت میکرد و یا اینکه خیلی وقتا میشست و ویدیوهای مخصوص بزرگسالان تماشا میکرد. بیشتر وقتا حتی برای غذا خوردن هم از اتاق خارج نمیشد و یه پیتزای غذای چیزی سفارش میداد یا اصلا اون غذا رو برمی‌داشت میآورد تو اتاق خودش میخورد.
ما داریم از چه خط زمانی صحبت میکنیم؟ ما داریم از دهه 90 حرف میزنیم و توی دهه 90 میلادی تکنولوژی قطعاً به اندازه الان و امروزه پیشرفت نکرده بوده، فراگیر نشده بوده. همه آدم‌ها، همه جوان‌ها، همه نوجوان‌ها پای سیستم نمیشستن یا با اینترنت و اینجور چیزا آشنایی کامل نداشتن یا علاقه‌شون نبود. اما از اونجایی که لیام تمام عشق و علاقش کامپیوتر بود و وقت خیلی زیادی رو توی اتاقش فقط پای کامپیوتر میگذرون، پس با وبسایت‌های مختلف هم آشنایی کامل داشت. لیام 4 سایت مختلف توی وب هاستینگ سرویسز به صورت رایگان برای خودش درست کرده بود و از این وب هاستینگ سرویس ها برای نوشتن خاطرات شخصیش، احساساتش و عقاید خودش استفاده می‌کرد. در واقع لیام توی زندگی واقعی نتونسته بود برای خودش یک شخصیت محبوب و دوست داشتنی درست کنه، حالا بین اعضای خانواده، بین همسن و سالای خودش، توی جامعه. اما فضای اینترنت بهش این امکان رو داده بود تا از طریق بلاگاش دوستها و طرفدارهای مختلف پیدا کنه و به این شکل اون خلأ درونیش رو پر کنه. اون میدونید نیازی که همه ما آدم‌ها داریم، همه ما به توجه علاقه داریم، همه ما دوست داریم که آدم‌هایی دور برمون باشه، دوست داریم که دیده بشیم. سوای اینا لیام توی سایتاش داستان‌های کوتاه هم می‌نوشت. برای مثال یکی از داستان‌های مورد علاقه‌اش در مورد یک پسری بود به اسم ویلیام. حالا من یه تیکه از این داستان کوتاهش رو براتون میخونم. ویلیام همیشه تنها بود و هیچ کس اونو به عنوان دوست نمیپذیرفت. ویلیام از کمبود عزت نفس رنج میبرد. وقتی به اکیپ‌های پرجمعیت دوستی نگاه میکرد، حسرت میخورد و دلش میخواست جزئی از اونا باشه، اما میترسید که راهش ندن و تحقیرش کنن. ویلیام هیچ وقت این خاطره از دوران کودکیش رو فراموش نمیکنه، زمانی که فقط 11 سالش بود و همه بچه‌ها مشغول شمشیربازی با هم بودن. پارک پر از صدای جیغ و فریاد شادی بچه‌ها بود، ولی ویلیام بیچاره تنها یه گوشه ایستاده بود و داشت بازی کردن بچه‌ها رو با حسرت تماشا می‌کرد. هیچ کس حاضر نشد با ویلیام بازی کنه و همه اونو طرد کردن. ویلیام حس می‌کرد که مثل یک گل آفتابگردون بین یک زمین وسیع چمنه، یا شاید هم مثل بلوطی که از درخت افتاده پایین و تک و تنها مونده. ویلیام مثل دودی که توی هوا غرق میشه، توی فکر و خیالاش غرق میشد، توی فانتزیاش خودش رو پادشاهی تصور میکرد که به همه اطرافیانش فرمان روایی میکرد، اما طولی نمیکشید که حقیقت مثل سیلی میخورد توی صورتش. اون حتی جرئت نداشت بره جلو و با بقیه صحبت کنه، چه برسه به این که بخواد به اونا فرمان روایی کنه. ویلیام به آخر خط رسیده بود. اون میدونست که هر جا بره بازم مردم قراره طردش کنن، بهش بخندن و ظاهرش رو مسخره کنن. به نظر میرسه شخصیت اصلی این داستان همین خود لیامه، یعنی چیزهایی که تا اینجا خوندیم توی این داستان خیالی که نوشته دقیقاً داره احساسات و عواطف و اتفاقهایی که خود لیام تجربه کرده رو تو داستانش مینویسه. ولی خب حالا اسم داده مثلا به اسم ویلیام، میدونید، ولی ما میدونیم لیام کم بوده اعتماد به نفس داره، از ظاهرش راضی نیست و همه اینا رو تو داستانش آورده. با خوندن نوشته لیام همیشه به راحتی متوجه شد که اون باید به لحاظ منتالی توسط یک روانپزشکی مورد معاینه و بررسی قرار بگیره و حالا جلوتر هم ما راجع به این موضوع صحبت می‌کنیم. فقط در این حد بهتون بگم که لیام دچار افسردگی بود، لیام اختلال SPD داشت، تمایل شدید داشت به انزوا، احساساتش رو خیلی کم بروز میداد، علاقه به روابط اجتماعی نداره، همیشه خدا بی احساس، سرد و بی تفاوت به نظر میرسه و از تنها بودنش بسیار لذت میبره. متاسفانه لیام در مورد سلامت روانش از هیچ کس کمک نگرفت و مشکلاتش رو توی خودش نگه داشت تا اینکه یک روز زندگیش از این رو به اون رو شد. لیام برای اولین بار احساس کرد که قراره از تنهایی در بیاد و بالاخره طعم دوستی رو بچشه. لیام وقتی کلاس 8 بود یک دختری رو توی گروه نوجوانای کلیسا دید که تو همون نگاه اول خیلی نظرش به اون دختر جلب شد. اینو در نظر داشته باشید که لیام فقط چند بار این دختر رو دیده توی کلیسا و حتی اسمش رو هم نمیدونه و خب به خاطر شخصیتی که داشت هیچ وقت اصلا نرفته جلو که سر صحبت رو با این دختر باز کنه و این دختر اینجوریه که اصلا نمیدونه لیام داره توی این کره خاکی نفس میکشه یا نه. He caught feelings without even catching her name. 2 سال بزنیم جلو. لیام توی این خط زمانی که داریم ازش صحبت میکنیم 16 ساله شده، توی های اسکول رسیده به کلاس 10 و از قضا دختری که توی کلیسا 2 سال پیش دیده بود الان شده هم کلاسیش. لیام واقعا هیجان زده شده بود و با خودش اینجوری فکر میکرد که سرنوشت منو این دختر رو دوباره تو مسیر هم قرار داده، پس ما قراره که با هم باشیم وگرنه نمیشه چانس باشه. و برای اولین بار بعد از 2 سال تازه فهمید اسم این دختر چیه، اونم چی موقع حضور و غیاب کلاس وقتی داشت معلم انجام میداد اونجا تازه اسمش رو شنید.
اسم این دختر امی بویر بود. از اون روز به بعد لیام همش توی بلاگش در مورد ایمی مینوشت. از اونجایی که ارتباط گرفتن با بقیه برای لیام خیلی سخت بود، هیچ وقت با ایمی صحبت نمی‌کرد و زمانایی که توی کلاس یا اتوبوس مدرسه با هم بودن، همه حواسش جمع ایمی بود و اونو زیر نظر می‌گرفت. لیام حرف‌ها و رفتارهایی که توی مدرسه از ایمی می‌دید و آنالایز می‌کرد و مدام در مورد این دختر خیال پردازی می‌کرد. For example، یکی از رفتارهای ایمی که دربارش توی وبلاگ نوشته بود، میخوام اونو براتون بخونم. نوشته بودش که طبق معمول یه روز خسته کننده دیگر رو شروع کرده بودم و توی اتوبوس مدرسه بودم. توی راه بچه‌ها باز هم داشتن همدیگر رو مسخره می‌کردن و بلند بلند می‌خندیدن. انگار که قرار نیست هیچ وقت از بولی کردن سیر شن. خنده یکی از پسرا که پشت اتوبوس نشسته بود انقدر بلند بود که میتونست پرده گوش آدمو پاره کنه. یهو صدای یه دختر رو شنیدم که به یه پسر گفت هیس، ساکت شو. سری سرمو برگردوندم و دیدم خودشه، ایمی. همونجا احساس کردم که من واقعا عاشقش شدم. گرفتید داستان چی شد دیگه؟ میگه توی اتوبوس چند نفر داشتن چستمک بازی در می آوردن، ایمی برگشته بهشون گفته ساکت شین، چرا مسخره بازی در میارین؟ و اینم خیلی جذب این شهامت ایمی شده. شجاعت و جرأت ایمی خیلی برای لیام جذاب بود. میدونید اینجوری نگاه میکرد که اینکه ایمی انقدر نترسه و به پسرهای قلدر مدرسه داره دستور میده که هیچ ساکت، سر صدا نکنید، یعنی اینکه تو چشم من این دختر یک دختر خاصه، یک دختر متفاوته. ایمی دقیقاً نقطه مقابل لیام بود. یه دختر بسیار شاد، اجتماعی، پر انرژی و آینده نگر بود. رابطش با خانواده‌اش خیلی خوب و صمیمی بود و دوستای زیادی داشت. دوستای ایمی از همصحبتی باهاش واقعاً لذت می‌بردن و همیشه برای بیرون رفتن اولین کسی که به ذهنشون میرسید ایمی بود. وقتی میگم ایمی نقطه مخالف لیام بود یعنی چی؟ بذارید بیشتر براتون تعریف کنم. مثلا ایمی واقعا عاشق این بود که وقتش رو بیرون از خونه بگذرونه و با مردم، با آدم‌های مختلف در ارتباط باشه. واقعا بدش میومد از اینکه همش بخواد بچپه تو خونه. انقدر محیط بیرون و در ارتباط بودن با آدم‌ها رو دوست داشت که بعد از مدرسه توی یک بستنی فروشی کار میکرد و اوقات فراغتش رو هم بلا استثنا یا داشت با دوستاش میگذرون و یا مثلا میرفتن با خانواده و دوستاش کلیسا. ببینید علاقه لیام به ایمی مثال بارزی از اپوزیت اترکشن بود. چون لیام عاشق کسی شده بود که شخصیتش 180 درجه متفاوت بود، فرق داشت با خودش. و خب ما خیلی زیاد میشنویم که همین تفاوت هاست که آدم‌ها رو جذاب میکنه، همین تفاوت هاست که روابط رو زیبا نگه میداره. بله، هیچ دو نفری نمیتونن توی رابطه دقیقاً مثل هم باشن و اصلا خسته کننده و اذیت کننده میشه. اما دیگه این میزان از اختلاف هم به نظر من خیلی آسیب زننده است. یعنی شما باید توی اون رابطه‌ای که میخواید واردش بشید یه چند تا نقطه مشترک دیگه داشته باشید حداقل. ایمی تمام چیزایی که لیام حسرتشون رو میخورد و داشت. یه زندگی شاد، دور از تنهایی و پر از روابط گسترده، دوستهایی که دوستش دارن، عاشقشن، لذت میبرن از اینکه باهاش لال شدن، از اینکه باهاش وقت بگذرونن. ولی خب لیام اصلا اینجوری نبود دیگه. اما قرار نبود این علاقه از دور بمونه. علاقه لیام به ایمی کم کم تبدیل شد به یک ابسشن، یه حالت وسواسی و بیمارگونه به خودش گرفت. لیام دیگه نمیتونست فکر ایمی از سرش بیرون کنه. کار به جایی رسید که لیام یک سایت با URL amyboyer.com درست کرده بود. توی این سایت لیام فقط در مورد ایمی مطلب می نوشت. توی قسمت معرفی سایت اسم کامل ایمی، مشخصات ظاهریش و محل زندگیش رو نوشته بود. بدون اجازه از ایمی ازش عکس گرفته بود و این عکس ها رو توی سایت هم گذاشته بود. این روال به همین شکل ادامه پیدا کرد تا اینکه لیام به کلاس 12 و سال آخر دبیرستان رسید. لیام توی کلاس هایی که ایمی هم ثبت نام کرده بود ثبت نام میکنه که ثبت نام بشه، که چقدر ثبت نام شد که بیشتر کنارش باشه، هم کلاسیش بشه. میدونید از هر ثانیه استفاده میکرد برای اینکه فقط توی یک محیطی، توی یک سقف مشترکی که ایمی هم هست حضور پیدا کنه. یه جا توی سایتش اعتراف میکنه، میگه من معتاد ایمی شدم، من باید هر روز ببینمش. اواسط سال تحصیلی توی سایتش مینویسه که ایمی خبردار شده که من روش کراش دارم و ازش خیلی خوشم میاد. از این پوینت به بعد لیام خیلی بیشتر از قبل مضطرب شده بود و وقتی با هم زیر یک سقف بودن، وقتی با هم توی یک لوکیشنی بودن، مدام استرس میگرفت، مدام پیش خودش فکر میکرد که وای الان ایمی داره به من فکر میکنه، وای
الان ایمی حواسش به من هست. You know she breathed near him once. He planned their wedding. یه بار توی سالن غذاخوری بودن که همزمان لیام و ایمی اومدن از روبروی هم از کنار هم توی این سالن رد شن. سالن غذاخوری مدرسه. میدونی با هم اولین بار بود که انقدر نزدیک شده بودن و روبروی هم می‌خواستن رد شن. و شونه ایمی موقع رد شدن از کنار لیام خورد بهش. و لیام اینجوری بود که واو ببین اینا همه داره به من آمار میده ها، از قصد شونه‌شو مالوند به من به خاطر اینکه من خوشش میاد. و ما میرسیم به روز ولنتاین، روزی که لیام ایمی رو با یه پسر دیگه توی مدرسه دید. این پسر برای ایمی کادو خریده بود، بهش یه شاخه گل رز میده، همو بوس میکنن و وقتی لیام این صحنه رو میبینه خیلی عصبانی میشه. با عصبانیت میره خونه، توی وبسایت شروع میکنه به نوشتن که ایمی این کارا رو کرد امروز، اما موقعی که داشت با اون پسر صحبت میکرد چند بار به من نگاه انداخت، من خودم دیدم، چون میدونسته که من اونجا حضور دارم، میدونسته که من دارم اونو دوست پسر جدیدش رو نگاه میکنم، برای همین از هم بوسش کرده، میخواسته با این کار لج من رو در بیاره. Main Character Syndrome Level 100. چند روز بعد میره توی اتوبوس میشینه، تو اتوبوس مدرسه، قشنگ حواسش رو جمع کرده بود که ببینه ایمی توی کدوم ایستگاه پیاده میشه. و همون شب لیام کل خونه هایی که توی اون ایستگاهی که ایمی پیاده شده بود وجود داشت و شروع کرد چک کردن و بررسی کردن به امید اینکه بتونه خونه ایمی رو پیدا کنه. موفق هم شد. بالاخره ماشین ایمی رو دید که جلوی یه خونه پارک شده بود و فهمید که اوکی اینجا خونه ایمیه. بعد دوباره شب میاد توی سایتش مینویسه نمیدونم چرا این کارو کردم، نمیدونم چرا دنبال خونش گشتم، انگار یه جورایی کنترل این کار دست خودم نبود و وادار شده بودم به انجام این کار. من میدونم عزیزم چرا، من میدونم چون در این مواقع اختیار طرف رفته دست شندولش و دیگه دست خودش نیست. درمان چیه؟ ببری بندازی دور. برسیم به سال 97 که لیام و ایمی و بقیه بچه‌ها از دبیرستان فارغ التحصیل میشن. لیام با امید اینکه بتونه ایمی رو کامل فراموش کنه توی یک مؤسسه مخصوص تکنولوژی که توی یک شهر دیگه‌ای بود، البته این شهر خیلی فاصله کمی داشت تا شهر خودشون، ولی خب به هر حال یه شهر دیگه بود، ثبت نام میکنه. تغییر لوکیشن تنها چیزی بود که به ذهنش میرسید، با فکر به این که اوکی من شاید اگر دیگه ایمی رو نبینم، از جلوی چشمام دور باشه، از ذهنم از دلم هم میره بیرون. ولی خب فکر لیام همچنان درگیر ایمی بود. موقع تعطیلات که باید برمیگشت شهر خودشون و دوباره به پدر و مادرش که نه به مادرش و خونه سر میزد، نصف شبا ماشین مادرش رو برمیداشت و میرفت دم خونه ایمی پارک میکرد و زاغسیاشو چوب میزد. اونو تمام مدت زیر نظر داشت. یکی از همین بارایی که لیام رفته بود و جلو در خونه ایمی پارک کرده بود و داشت یواشکی نگاهش میکرد، دیدش که ایمی از خونه اومد بیرون، رفت سوار ماشینش شد و با ماشین میخواست از خیابون رد شه. لیام خیلی پنیک میکنه، میرینه تو خودش، میگه ای وای این الان میبینه من اینجام. و خب دلش نمیخواست که ایمی ببینه دیگه، پس تصمیم میگیره که سریع از اونجا بره، از اون محل دور شه. شروع میکنه استارت زدن ماشین، ولی ماشینم روشن نمیشد. مجبور میشه سرشو بگیره پایین و وقتی که مطمئن شد ایمی رفته، اون موقع با حرص و ناراحتی و عصبانیت که توف تو این شانس ما بیاد و این حرفا، زنگ میزنه که حالا از امداد خودرو بیان کمکش کنن تا بتونه ماشینش رو روشن کنه. چند روز بعد لیام در مورد این اتفاق توی بلاگش مینویسه اون شب انقدر پنیک کرده بودم که یادم رفته بود باید اول ماشین رو توی حالت پارک مود قرار بدم بعد استارت بزنم. کی گفته زندگی مثل یه جوک مسخره و خنده‌دار نیست؟ اما این اتفاق باعث نشد که لیام از استاک کردن ایمی دست بکشه. شبا ماشینش رو کنار خونه ایمی پارک میکرد، ساعت‌ها میشه سیگار میکشید و یواشکی از پنجره ایمی و خانواده‌اش رو دید میزد. به لطف این استاکینگ کردن ها فهمیده بودش که ایمی توی دوره‌های دندون پزشکی شرکت میکنه و همزمان هم داره دو جا کار میکنه. یه جا به عنوان دستیار دندون پزشک و شغل دومش هم که توی یه بستنی فروشی بود، همون بستنی فروشی که چندین و چند سال داشت داخلش کار میکرد و الان دیگه تبدیل شده بود به مدیر بخش اون بستنی فروشی. اینو فهمیده بود که ایمی بعضی از شبا به خونه بر نمیگشت چون که یه دوست پسری پیدا کرده بود که شبا رو گاهی اوقات خونه دوست پسرش میگذرون و خب همین موضوع باعث عصبانیت و حسادت لیام شده بود. حتی لیام برای اولین بار با یکی از اعضای خانواده‌اش یعنی خواهرش صحبت میکنه راجع به علاقه‌ای که به ایمی داره. در واقع اعتراف میکنه، میگه ببین من معتاد ایمیم و در این حد بهش علاقه پیدا کردم که دارم استاک میکنمش.
ولی خواهرش خیلی عادی با این قضیه برخورد کرد و هیچ کار خاصی انجام نداد. از جایی به بعد لیام فاز اینو برمی‌داره که نکنه ایمی فهمیده باشه من دارم استاکش میکنم. اینقدر این توهمش زیاد شده بود که یه بار که داشتش ایمی رو با ماشین دنبال میکرد، استاک میکرد، دید یه ماشین پلیس هم پشت خودشه و واقعا شلوارش رو قهوه‌ای کرده بود. حالتی بود که وای ایمی پلیس رو خبر کرده و توی یه مسیری که قرار میگیرن میبینه پلیس ازش رد میشه، جلو میزنه میره و میفهمه اوه نه توهمم بود. یعنی جوری بزرگوار داشت استاکینگ میکرد که گوگل مپس باید جلوش لنگ مینداخت. فقط یه سال بعد از موو کردن به برنامه تکنولوژی از دانشگاه انصراف داد. موقع برگشتن به شهرش بی اراده توی اتوبوس بغضش ترکید و کل راهو داشت گریه میکرد. مدام به این فکر میکرد که چقدر تنهاست، که چرا نمیتونه مثل بقیه یه پارتنر داشته باشه، چرا دست به هر کاری میزنه با شکست روبرو میشه، مثل شکستی که توی تحصیلش داشت و نتونست توی دانشگاه و خوابگاه دووم بیاره. چرا یه زندگی نرمال و عادی نداره مثل بقیه؟ توی شهر خودشون هم که رفت، یه ترم توی کالج ثبت نام کرد ولی بازم اونجا خراب کرد، یه ترم افتاد و خب کلا ولش کرد. نمیتونست بیکار بمونه دیگه، برای همین به ناچار خیلی مجبوری یه کاری توی فروشگاهی پیدا کرد، شیفت شبم وای میستاد. توی این پوینت خانواده‌اش کاملا فهمیدن که لیام شدیداً درگیر افسردگیه، ولی خب اینجوریان که برو نزدیک ما نیا، به ما یه وقت افسردگی ندی. میدونید یعنی واقعا اونو به حال خودش ول کردن. تا زمانی که کار خطرناکی نکردی پسر گل ما هستی، یه همچین حالتی. یعنی واقعا آدم به گل و گیاه تو خونش بیشتر اهمیت میده تا اینجوری که خانواده‌اش داشتن به لیام اهمیت میدادن. لیام بعد از اینکه شیفت کارش تموم میشد واقعا خسته برمیگشت خونه، بدون اینکه ذره‌ای با خانواده‌اش صحبت کنه. یه راست میرفت توی اتاقش و خودش رو اونجا زندانی میکرد، درو میبست، نه کسی حق داشت بیاد تو نه خودش میرفت بیرون. توی اتاقم یا روی تختش میخوابید یا پشت کامپیوتر میشست و بلاگش رو آپدیت میکرد و به قول خودش که دارم راجع به زندگی نکبت بارم مینویسم، از زندگی نکبت بارش مینوشت. یه شعری توی بلاگش نوشته بود وصف حال و روز این لحظه ها، این روزهایی که داره میگذرونه و من یه قسمتش رو میخوام براتون بخونم. نوشته بود که روزها به سرعت سپری میشن، شرایط زندگی مردم تغییر میکنه و هر روز روابط جدیدی بینشون شکل میگیره، اما من هنوز سر خونه اولم. همه میرن ولی من تا ابد همینجا میمونم. علاوه بر این که لیام عزت نفس نداشت، خودش رو هم ارزشمند نمیدید. یه بیماری هم داشت که باعث میشد این اعتماد به نفسش خیلی بیشتر بیاد پایین. لیام به طور ژنتیکی دنده‌هاش از بدنش بیرون زده بودن. یه روز لیام با مادرش درباره اینکه این موضوع چقدر باعث شده از ظاهرش بدش بیاد صحبت کرد و سعی کرد که مادرش رو راضی کنه تا یه جراحی انجام بدن براش و ظاهر بدنش درست شه. ولی مادرش به شدت مخالفت کرد و گفتش که اصلا این کار ضروری نیست، این جراحی کاملا غیر ضروریه، بدنت هیچ مشکلی هم نداره. نهایت این بحث انقدر برای لیام اعصاب خورد کن بود که جوش آورد و یه بوفه حالت مثلا کابینت ظرفایی که داشتن و از طبقه بالا پرت کرد به طبقه پایین و همه چی رو شکست. این اولین باری بود که خانواده لیام داشتن ازش رفتار خشونت‌آمیز می‌دیدن و خب مادرش خیلی شاک شده بود. برای همین به سرعت زنگ زد با پلیس. وقتی که آفیسرها رسیدن، لیام نه تنها میزان خشم و عصبانیتش کاهش پیدا نکرده بود، بلکه عصبانی‌تر هم شد و دعواش رو با مادرش ادامه داد. در حدی که شروع کرد تهدید کردن خودش جلوی مادرش. گفتش که واقعا فکر می‌کنی چرا نباید یه تفنگ بخرم و کار خودم رو تموم نکنم؟ طبیعتاً مادر لیام اصلا این حرف پسرش رو جدی نگرفت. فکر کرد که اوکی بچه‌م رو عصبانیت یه حرفی زده و خب یه چیزی از دهنش پریده به خاطر اینکه خیلی عصبانی بوده. پلیس هم از اون ور کار خیلی زیادی نمیتونستن بکنن، چون حالا آسیب خیلی زیادی به کسی، یعنی کلا آسیب فیزیکی به کسی نرسیده بود. 4 تا ظرف شکسته بود. تنها چیزی که بهشون پیشنهاد دادن اینه که لیام باید توی یه سری از کلاس‌های کنترل خشم شرکت کنه. و ببینید تمام مدت لیام افکار خودکشی داشت و خیلی وقتها هم چه تو عصبانیت چه توی شوخی بیان کرده بود برای خانواده‌اش و مادرش حرفاشو اصلا جدی نگرفته بود و این موضوع واقعا دلگیر میکنه آدم و واقعا آدم آزرده خاطر میشه. در حدی که لیام حتی وبسایت‌های مربوط به کمک به افرادی که تو فکر خودکشی هستن رو رفته بود کلی چک کرده بود، فرم سوال‌ها رو توی این سایت‌ها پر کرده بود. نوشته بود که هر وقت میخوام خودزنی کنم یا با خودزنی جون خودم رو
رو بگیرم از شدت ترس حالم به هم میخوره و بالا میارم. یعنی جسارت اینو ندارم که خودم جون خودم رو بگیرم. به خاطر همین من هیچ وقت موفق نمیشم خودکشی کنم. بعد از این مدت تصمیمش رو میگیره، میگه اوکی فهمیدم باید چیکار کنم. به جای اینکه رگ دستمو بزنم باید یه تفنگ بخرم و با اون تفنگ خودمو بکشم. ولی با درخواست خرید تفنگش مخالفت شد. چرا؟ به خاطر اینکه توی سابقه‌اش درد شده بود که این آدم انگر ایشوز داره و نمیتونه اسلحه بخره، پس تفنگی بهش ندادن. انقدر این موضوع لیامو عصبانی کرد که پیش خودش گفت اوکی یه کار دیگه میکنم، سوار ماشین میشم، با سرعت خیلی خیلی زیاد به تنه یه درختی میزنم تا بمیرم. ولی خب این کار رو هم منصرف شد بکنه. به جاش رفت اداره پلیس، اعتراف کرد، گفتش که من به صورت غیر قانونی میخواستم برم اسلحه بخرم و با شلیک گلوله تو سرم خودم رو بکشم. ولی فکر میکنید اون آفیسر چیکار کرد؟ رسما لیامو از سرش باز کرد. بهش گفت باشه بچه جون، که پسر جون، برو یکم راه برو، یکم استراحت کن، یه چند روزی آف بگیر از سر کارت، یه ذره هوا بخوره بهت، حالت سر جاش میاد. یه نفر اومده داره رسما درخواست کمک میکنه. یه نفر اومده میگه آقا من به هر دلیلی افکار خودکشی دارم و تا اینجا پیش رفتم و من کمک کنید. و اصلا نه به خاطر اون یک نفر، بلکه به خاطر آدم‌هایی که اطرافش هستن، به خاطر سلامت اونا. شما باید توجه کنید به فریادهای این آدم. و هیچ کی تو این پرونده انگار همه هویج فرنگی ان تو این کیس. خود لیام اون روز وقتی برمیگرده خونه، میدونی تو وبسایتش چی مینویسه اونا فرصتی که برای بستری کردن من توی بیمارستان روانی داشتن رو از دست دادن. چقدر عالی. لیام به چند تا ایالت دیگه رفت و از فروشگاه‌های مختلف برای خودش تفنگ خرید. خب توی اون ایالت‌ها نمیتونستن بفهمن که این آدم خرید تفنگ براش ممنوع شده و انگر ایشوز داره. رفته رفته تعداد تفنگایی که لیام خریده بود بیشتر و بیشتر میشدن. لیام عکس تفنگاشو توی سایتاش به اشتراک میذاشت. یه عکس هم از خودش در حالی که عینک آفتابی زده بود، ژاکت مشکی پوشیده بود و یه تفنگ توی دستش گرفته بود شیر میکنه. لیام خیلی علاقه پیدا کرده بود به قاتلای سریالی. توی اینترنت زیاد دربارشون مطلب میخوند. آرزو داشت که یه روز بره تو اون دبیرستانی که قبلا توش درس میخونده، چون از اون دبیرستان از همه همکلاسیاش، از استاد، از همه متنفر بود، بره اونجا و با تفنگ به همه دانش آموزا شلیک کنه. حتی تا عملی کردن این نقشه هم پیش رفت. یعنی تفنگشو برداشت، سوار ماشین شد، تا دم در های اسکول رفت، ولی بلافاصله وقتی رسید دم در اونجا پنیک کرد، این کار رو انجام نداد و در حالی که به شدت داشت گریه میکرد برگشت خونه. توی وبسایتش مینوشت که حمله های تروریستی خیلی بهش حس خوبی میدن، از اینکه میبینه مردم یکی یکی دارن این ور اون ور وحشت زده میدوئن، فریاد میزنن، نمیدونن چی کار کنن. بعضی‌ها آسیب دیدن، بعد مثلا نیروی امداد باید بیاد یکی یکی بهشون کمک کنه. دیدن این صحنه‌ها براش خیلی لذت بخشه. حتی خطاب به کاربرهای سایتش نوشته بود شما هم خوشتون میاد ادا در نیارید، با این که میدونید این حمله ها چقدر وحشتناکن، ولی وقتی توی تلویزیون این فیلم های اکشن، این صحنه ها پخش میشه، میشینید با دقت و لذت نگاه میکنید، پس شما هم خوشتون میاد. یه روز لیام به صورت آنلاین یه آگهی فروشی میبینه از یک اسلحه شکاری و خیلی از این اسلحه خوشش میاد. به فروشندش پیام میده، با هم صحبت میکنن و حالتی شده بود این اسلحه رو میخره. این اسلحه تبدیل میشه به یکی از اسلحه های مورد علاقش، میشه مثلا نمیدونم مثل بچهش. و خب ما دوباره برگردیم به ایمی. الان چندین و چند سال شده که لیام داره ایمی رو استاک میکنه و الان میدونی تو چه خط زمانیه؟ توی این پوینته که فهمیده دیگه ایمی رو دوست نداره و دلش میخواد ایمی رو به قتل برسونه. لیام ارتباطش رو با واقعیت از دست داده بود و توی سایتاش غرق شده بود. یه پلنی داشت برای کریسمس سال 1999. این پلن رو توی بلاگش نوشته بود که قرار 4 تا از دوستای خانوادگی ایمی برای کریسمس از فلوریدا بیان خونه‌شون. اون روز میخوام خونه ایمی رو آتیش بزنم و بعد به خودش و کل اعضای خانواده‌اش شلیک کنم. اما خب لیام این نقشه رو هم عملی نکرد، چون متوجه شد که ماشین پدر ایمی دیگه جلوی خونه‌شون پارک نیست و این یه چیز غیر عادی بود. لیام فکر کرد که احتمالاً این فامیلی بهش شک کردن، به خاطر همین از اجرا کردن نقشش منصرف شد. ببینید واقعا با خودش فکر نمی‌کرد خب چطوری؟ اوکی باشه، چطوری این فامیلی به من شک کردن؟
از کجا افکار توی ذهن من رو فهمیدن؟ یا چیزهایی که من دارم مثلا توی سایتم مینویسم، اونا اصلا نمیدونن تو حضور خارجی داری، که حالا یک وبسایتی داری، که حالا تو اون وبسایت داری یه سری نقشه مینویسی. برای همین میگم ارتباطش رو کاملا با واقعیت از دست داده بود. نقشش رو عوض میکنه، چنج آف پلان. میگه که با خودش باید یک جایی به غیر از خونه که ریسکش کمتره ایمی رو به قتل برسونم. پس نباید فقط تکیه کنم به همین آدرس خونه‌ای که ازش دارم، باید آدرس محل کارش رو هم پیدا کنم. حالا سوال پیش میاد چرا لیام قبلا نرفته بود دنبال آدرس محل کار ایمی؟ این که همه چی ایمی رو داره میریزه بیرون و داره اینقدر استاکینگ انجام میده و این، به خاطر اینکه واسه این استاکینگ کردنا از ماشین مادرش استفاده میکرد و نه از ماشین خودش، و خب نمیتونست هر وقت که دلش میخواد ماشین مامانش رو بگیره و بیفته دنبال ایمی. توی جولای 99 لیام یک وبسایتی پیدا کرد که مخصوص اطلاعات شخصی آدم‌ها بود. یعنی شما توی این وبسایت وارد می‌شدید، سوشال سرویسز نامبر یا یک کدی مثل کد ملی ما، اینو وارد می‌کردین داخلش و تمام مشخصاتی که حالا همه جا ثبت شده بود رو در اختیار بقیه می‌ذاشت که شامل لوکیشن و محل کار اون آدم هم بود. اما لیام این نامبر ایمی رو نداشت. به امید اینکه فقط با تاریخ تولد ایمی بتونه حالا دسترسی پیدا کنه، همین کارو میکنه. شماره تماسش رو وارد میکنه، تاریخ تولدش رو توی این وبسایت وارد میکنه. یه هزینه‌ای هم باید پرداخت میکرد، $20 هم پرداخت میکنه و منتظر میمونه. روز بعد یک عالمه اطلاعات برای لیام فرستاده شد، اما همشون تشابه اسمی بودن و اون ایمی بویری که لیام دنبالش بود نبودن. لیام چیکار میکنه؟ میاد آدرس خونه ایمی رو براشون میفرسته، برای این وبسایت ایمیل میکنه، میگه که اینها من دنبال این آدم میگردم، به امید اینکه شاید اون سوشال نامبر هم بتونن اینا پیدا کنن. حتی چند هفته بعد بالاخره شماره اون سوشال نامبر رو پیدا میکنه، توی این وبسایت هم وارد میکنه، اما باز هم از طریق این سوشال نامبر نمیتونن آدرس محل کار ایمی رو در اختیار لیام بذارن. یعنی چقدر پیگیری تو. پس چیکار میکنه؟ میگه بابا شماها کار بلد نیستید و یک کارآگاه خصوصی استخدام میکنه برای اینکه بتونه آدرس محل کار ایمی رو به دست بیاره. این کارآگاه خصوصی خانمی بود به اسم میشل با ایمی یه روز تماس میگیره و وانمود میکنه که من کارمند شرکت بیمه ام. خیلی هم نقششو خوب بازی میکنه. پای تلفن میگه مثلا تو ایمی بویری، شماره تلفنت اینه، آدرس خونت اینه، و خب این اطلاعاتو وقتی داد توجه و اعتماد ایمی جلب شد. یعنی حالتی شد که خب این آدم آره واقعا از بیمه است که اینقدر اطلاعات شخصی از من داره. و در نهایت صحبت کردنشون آدرس محل کارش که یک مطب دندون پزشکی بود رو به این میشل داد. حقوق این خانم چقدر بود؟ $109. یعنی لیام به این خانم $109 پول داد و این اطلاعات رو ازش گرفت. توی بلاگش مینویسه این خانم کاراگاه و اون سایت اطلاعات شخصی واقعا کارشون عالی بود. خیلی شگفت انگیزه که واقعا اینقدر راحت میشه از طریق اینترنت به اطلاعات شخصی مردم دسترسی پیدا کرد. و آره برای افراد کریپی شگفت انگیزه، برای ماها که میشنویم وحشتناکه. لیام میره به اون آدرس مطب دندون پزشکی که ایمی داشت داخلش کار میکرد و هر بار میره یک عالمه منتظر میمونه که ایمی رو ببینه، ولی نه ایمی رو میبینه و نه ماشینش رو. و این چندین و چند بار اتفاق میفته. یعنی در حدی که یه روز دیگه انقدر کلافه میشه، انقدر اعصابش خورد میشه که توی خیابون جلوی همون مطب دندون پزشکی بلند فریاد میزنه فاک و مردم همه برمیگردن با تعجب نگاش میکنن و یهو اونجا به خودش میاد که اوکی من بین مردمم و نباید جلب توجه کنم. لیام همیشه صبح میرفت به مطب سر میزد و توی 30 سپتامبر 99 ساعت 4 بعد از ظهر میره به مطب سر میزنه و اتفاقاً ایمی رو میبینه. فهمیدش که اصلا ایمی مثل این که شیفت بعد از ظهر توی این دندون پزشکی کار میکرده و برای همینم هر وقت صبح اومده نه خودشو دیده نه ماشینشو. ببینید توی این خط زمانی که ما الان هستیم 5 ساله که لیام کار و زندگی شده استاکینگ ایمی و همش داره راجع به ایمی فکر میکنه، مطلب مینویسه، یواشکی ازش عکس میگیره توی این وبسایت میذاره. و از وقتی که افسردگی شدیدتر شده بود و افکار خودکشی هم اومده بود سراغش، یه چیزو مدام توی بلاگش مینوشت، اونم این که چرا من همراه خودم ایمی رو هم نکشم. و نقشش هم کشیده بود. نقشش این بود که وقتی ایمی از مطب میخواد بیاد بیرون، سوار ماشینشه و برگرده خونه، با تفنگ برم سمتش و بهش شلیک کنم.
یعنی یه زن بیچاره‌ای که واقعا داره زندگیشو میکنه توی این دنیا، هیچ آیدیایی نداره که یه مرد دیوانه‌ای داره صبح تا شب منو فالو میکنه، استاکینگ میکنه، از من یواشکی عکس گرفته، تو ذهن خودش با من دوست شد و رابطه عشقی برقرار کرد و جدا شد و متنفر شد و چیشی شد و اصلا هیچ کدوم از اینا رو ایمی نفهمیده و لیام همینجور داره برای خودش میبره و میدوزه. لیام بارها و بارها به مطب میره برای اینکه یه فرصت مناسب پیدا کنه برای نقشه‌ای که داره و یه روز ایمی رو دید که پشت چراغ قرمز وایساده. میره تو سایتش مینویسه امروز ایمی خیلی زیبا به نظر میرسید، مثل یک الهه میدرخشید. شاید اینا همه توهمات ذهنی منه و من فقط توی خیالاتم عاشق اونم. همه چیز در مورد ایمی به دور از واقعیته و برام مثل یه رویا به نظر میرسه. ولی چرا امروز نقشمو عملی نکردم؟ شاید چون زیادی محو تماشای ایمی شدم و تا به خودم اومدم اون رفته بود. روز 12 اکتبر لیام رفت نزدیک مطبی که ایمی داخلش کار میکرد. کنار ماشین ایمی وایساد، ماشینشو ایمی پارک کرده بود ولی هر چقدر که صبر کرد ایمی رو ندید. هر چقدر وایساد ایمی نیامد بیرون و دیگه نهایتاً از کوره در رفت، عصبانی شد و هر وسیله‌ای که توی ماشین خودش داشت و پرت کرد بیرون تو خیابون. همینطوری فریاد میزد، فوش میداد. بعد رفت خونه، توی بلاگش نوشت اصلا چرا من میخوام بکشمش. ولی چند روز بعد یه متن دیگه توی بلاگش گذاشت. نوشتش که پیتر بهم گفته من بالاخره این کار رو انجام میدم و من هم باید بدم. حالا جلوتر راجع به این شخصیت پیتر بهتون میگم. یه چند روز دیگه بزنیم جلو، یعنی بریم به 15 اکتبر سال 99. ساعت 4:15 بعد از ظهر روز جمعه است. ایمی با چند تا از همکاراش بود. توی راه رسیدن به ماشیناشون ایمی و اون چند تا از همکاراش داشتن با هم حرف میزدن راجع به برنامه‌های آخر هفتهشون. ایمی به طرف ماشین خودش رفت، با همکاراش خداحافظی کرد، اونا هم رفتن که سوار ماشیناشون شن و بلافاصله بعد از اینکه ایمی میره که توی ماشینش بشینه میبینه یک ماشین دیگه ای از روبرو با سرعت داره میاد طرفش و چند لحظه بعد صدای یک مردی رو شنید که توی اون ماشین داشت فریاد میزد. چی فریاد میزد؟ اسم خودشو، یعنی اسم ایمیو. داد و فریاد زدناش هم توجه بقیه آدم‌ها رو جلب کرده بود به خودش، یعنی اونجوری نبود که فقط ایمی متوجه این آدم دیوونه شده باشه. اما تا مردم بخوان به خودشون بیان و بفهمن چی شده و این دیوونه کیه، چرا داد میزنه موقع رانندگی، صدای تیراندازی میشنون. لیام 10 بار به ایمی پشت سر هم شلیک کرد و بعد از اینکه خیالش راحت شد ایمی مرده، تفنگو گذاشت داخل دهن خودش و جون خودش رو هم گرفت. زمان قتل ایمی 20 ساله بود و لیام 21 ساله. پلیسا وقتی با خانواده لیام صحبت میکردن و اینترویو انجام میدادن، فامیلیش گفتن که آره پسر ما همیشه افسرده بود، خیلی تنها بود. نه بابا، الان که ریده تو زندگی یکی دیگه اتون افتاده که پسرتون همیشه تنها بود و افسرده بود. یکی از همکلاسیای لیام میگه انقدر این پسر ساکت بود، آروم بود، تو خودش بود و از بقیه دوری میکرد که اصلا انگار وجود نداشته. حتی وقتی خبر این قتلی که اتفاق افتاده، قتلی که انجام داده پخش شد، خیلی از مثلا دوست مستاوت میدونید تو اکیپ نمیشناختن این آدمو، میگفتن کی اصلا، مگه این همکلاسی ما بود. کارگاه پرونده در مورد این قتل گفت لیام یه بمب آماده انفجار بود، حتی یه دونه دوستم نداشت و به شدت تنها بود، تنها. این حجم از انزوا با طبیعت و میل انسان به داشتن ارتباطات اجتماعی جور در نمیاد. کارآگاه‌ها تمام اتاق لیامو بازرسی کردن. تخت اتاقش بسیار شلوغ و به هم ریخته بود. 6 تا تفنگ و یک عالمه گلوله پیدا کردن که قربونش برم همه رو غیر قانونی خریده بود. بعد میرن به مادرش میگن پسرت 6 تا اسلحه داشته توی اتاقش، 6 تا اسلحه، و تو با خودت نمیگفتی پسر 20-21 ساله من 6 تا اسلحه میخواد چی کار؟ و مادرش اینجوری بود که والا من خیلی وقت بود به اتاق پسرم سر نمیزدم، از کالکشنای تفنگش کاملا بی خبر بودم. وای که بعضی از خانواده ها چقدر حرص منو در میارن. و بعد از بررسی کامپیوتر لیام، پلیس و خانواده‌اش تازه فهمیدن که این آدم وبسایت داشته، یه عالمه تو بلاگاش چه چیزایی مینوشته و کل چیزهایی که من در طی پرونده برای شما تعریف کردم. لیام حتی توی سایتش نوشته بود که میخواد یکی از همکلاسیای دوران
دبیرستانش که همیشه ازش بدش میومده رو به قتل برسونه. حتی چند بار رفته بود، اسم این همکلاسیش اوئن بود، حتی اوئن رو چند بار رفته بود بر اونم استاکینگ کرده بود، زاغسیاشو چوب زده بود، حواسش بود کجا کار میکنه، بیرون دیده بود، محل کارش رو پیدا کرده بود. تا حتی نقشه میکشه، همه اینا رو نوشته بود تو وبسایتش. نقشه میکشه که من با تفنگ میرم در محل کارش، انقدر وای میستم که اون بیاد، بعد که دیدم اومده بیرون بهش شلیک میکنم. ولی خب این نقشه رو هم مثل هزاران نقشه خبیثانه دیگه که کشیده بود و عملی نکرده بود عملی نمیکنه. پلیسا میرن سراغ اوئن و با اونم صحبت میکنن، میگن که ببین اینجوری این آدم خیلی تو نخ تو بوده، حتی نوشته بوده توی وبسایتش که انقدر از تو متنفره که میخواد بکشته، چند بار استاکت کرده. و اوئن اوایل صحبتش با کارآگاه اصلا یادش نمیومد لیام کیه، یعنی اینجوری بودش که کیو میگید، لیام کیه، لیامو کی دیده کی ریده. بعد که حالا بهش مشخصات میدن، عکسشو نشون میدن، میگن بابا این بابا رو اینو میشناسی، تازه اون موقع دوزارش میفته که او که اینو میگی، نه بابا این آدم زره بنده خدا مشکل داشت، کلا عادت داشت خیلی زیاد بزرگ نمایی کنه و اتفاقات توی زندگیشو خیلی با چاشنی دروغ و اینا مثلا حالا توی جاهای مختلف وبسایت و اینا بنویسه. پلیس خیلی براش عجیب بود که آخه ایمی مگه چیکار کرده که لیام انقدر ازش کینه به دل گرفته بود. و خب پلیس هم مثل ما شاک میشه وقتی بیشتر با دوست‌ها و خانواده و اطرافیان ایمی صحبت میکنه، میفهمه که ایمی اصلا از وجود لیام خبر نداشته و واقعا ترسناکه. میدونید یه کسی که شما اصلا نمیشناسیش اون تمام مدت تو نخ شماست و انقدر ابسست میشه که میاد شما رو میخواد بکشه. دوستای ایمی بلا استثنا همشون به پلیس گفتن ایمی و لیام حتی یک بار هم با هم صحبت نکرده بودن، حتی یه سلام به هم نگفته بودن، واقعا در حد یک کلمه هم با هم توی زندگیشون حرف نزده بودن، صرفا دوتا همکلاسی یا حالا هم مدرسه‌ای بودن. میگن که ایمی بعد از فارغ التحصیل شدن از دبیرستان اصلا لیامو ندید، خبر نداشتن که لیام همش داشت ایمی رو میدید. میگن ایمی هیچ وقت علاقه‌ای نشون نداده با لیام، اصلا لیام تایپش نبود، ایمی همیشه دوست پسرای خودش رو داشت، سرش به زندگیش گرم بود، اینجوری نبود که بگیم حتی یه بار چراغ سبز به این آدم نشون داده. لیدرلی داشت زندگیشو میکرد. تو تمام این سالا که این آدم داشت استاکینگ انجام میداد اصلا متوجه حضور لیام نشده بود، اصلا خبر نداشت که همچین آدمی تو دنیا داره نفس میکشه. ولی از اون طرف لیام توهم داشت که ایمی از من خوشش اومده، داره نخ میده، حالا از من بدش اومده، حالا این کارو کرده، حالا اون کارو کرده و توهماتی که تا اینجا بررسی کردیم. کمتر از 24 ساعت بعد از قتل ایمی تمام وبسایت ها و بلاگ های لیام از اینترنت پاک شدن و سایتی هم که لیام برای درست کردن بلاگش ازش استفاده کرده بود هیچ مسئولیتی قبول نمیکنه. میگه که ما اگر از فعالیت های مجرمانه لیام خبر داشتیم قطعاً به پلیس گزارش میدادیم، ولی خب اونم مثل هزاران آدمی که دارن یه سری متن مینویسن داشت خب متن مینوشت دیگه. یه چیزی بهتون بگم، توی دهه 90 تکنولوژی محدودتر از الان بود و وبسایت‌ها نمیتونستن مثل امروز کاربرایی که از سری کلمات حساس مثل قتل استفاده میکنن رو شناسایی کنن، بررسی کنن و اگر این فعالیت ها رو زیاد میبینن مثلا طرفو بن کنن. قوانین فدرال هم از این سایت دفاع کرد و خب هیچ دادگاهی برای این وبسایت تشکیل نشد. خب عقب‌تر گفتیم که توی یکی از آخرین پست هایی که لیام گذاشته بود اسم یک شخصی رو آورده بود به نام پیتر. پلیس از توی چت‌ها میفهمه این پیتر اسم یک کاربری بوده از یونان که به صورت آنلاین هر از گاهی با لیام چت میکرده و اون رو توی کارهای خشن تشویق میکرده. اما خب هویت واقعی پیتر هم توی این پرونده همیشه مثل یه معما باقی مونده. حالا اینو بهتون بگم، با تحقیقات پلیس مشخص شد که وبسایت‌های لیام واقعا بازدید کننده های زیادی نداشته و خیلی تعداد بازدید کننده هاش کم بوده. یه نفر بوده که زیر یکی از مطالبش یه کامنتی گذاشته بود، نوشته بودش که یکی از همین مطالبی که آره میخوام نمیدونم ایمیو بکشم، اینو بکشم، اونو بکشم، کامنت گذاشته بود که آفرین چه سایت خوبی داری، همینطوری ادامه بده. یعنی این همه سال فعالیت و واقعا حتی بیننده هم نداشته. سایتش انقدر فلاپ بود که حتی تهدید به قتلم نتونسته بود براش فالوور بیاره. و موضوع ناراحت کننده این همون یه نفرم که حرفای خطرناک لیام رو شنیده بود ایگنور کرده بود و اصلا نرفته بود هیچ چیزی به پلیس گزارش بده که یه خلچل دیوونه‌ای داره تو وبسایتش همچین چیزایی مینویسه. خانواده ایمی که از قتل یهویی دخترشون واقعا به مرز فروپاشی رسیده بودن، تصمیم گرفتن از اون سایتی که اطلاعات مردم رو در اختیار بقیه آدم‌ها قرار میده و اون کارگاه خصوصی شکایت کنن. همون سایتی که اطلاعات شخصی ایمی رو به لیام فروخته بود. این سایت سالیانه بالای 1
میلیون دلار درآمد داشت از همین فروش اطلاعات مردم و بدون اینکه از خریدارا درباره اینکه اطلاعات واسه چه کاری واسه چه چیزی میخوان سوالی بپرسن، در ازای پول تمام این دیتاها رو میفروخت بهشون. خانواده ایمی گفتن که این سایت باید حداقل به ایمی هشدار میداد که لیام داره خودش رو به آب و آتیش میزنه تا اطلاعات شخصی اونو به دست بیاره. مسئولین این سایت هم توی دادگاهی که بر علیهشون تشکیل شده بود در دفاع از خودشون گفتن که ما نمیدونستیم لیام قراره از این اطلاعات سوء استفاده کنه. خب یه نفری که اطلاعات یه نفر دیگر رو میخواد چیکار کنه؟ قطعاً میخواد سوء استفاده کنه، وگرنه شما اطلاعات یه نفر دیگر رو آخه میخواید چیکار؟ anyway میگم ما نمیدونستیم میخواد تا این حد پیش بره که اونو به قتل برسونه. بعد میگم ولی خب آدرس محل کار ایمی یه راز نبود. خانواده، دوستا، همکاراش همه میدونستن اون کجا زندگی میکنه. ما نمیدادیم، لیام یه جور دیگه پیدا میکرد. اون تکنیکی هم که کارآگاه خصوصی زده بود، خودشو به عنوان کارمند بیمه جا زده بود و یه سری اطلاعات از ایمی گرفته بود، کاملا قانونی بود. و این چیزایی که دارم بهتون میگم همه دفاعیه های این سایته که در نهایت هم توسط مراجع قانونی پذیرفته شدن. ولی خب خانواده ایمی نمیخواستن بیخیال شن دیگه. این دادگاه ها رو ادامه میدن، تجدید نظر میزنن روی مثلا این حکم و 4 سال بعد، یعنی الان دیگه سال 2004 شده، این وبسایت $85,000 جریمه به خانواده ایمی پرداخت میکنه. آخرش با یه اوپس $85,000 پرونده رو بستن. دفاعیشون بیسیکلی این بود: تقصیر ما نبود، همه میدونستن اون کجا کار میکنه. اما پرونده ایمی افکار عمومی رو درباره خطرات اینترنت خیلی درگیر خودش کرد و باعث شد که مادر و پدرها یک بار دیگه این فکر بیاد توی سرشون که اینترنت واقعا میتونه جای خطرناکی برای بچه‌هاشون باشه. همین که درسته از طریق گوگل میتونن خیلی اطلاعات مفید به دست بیارن، ولی میتونن واقعا خطرناک هم بشن. میرن توی گوگل شروع میکنن سرچ کردن اسم بچه‌هاشون، ببینن آیا سایتی به اسم بچه‌هاشون وجود داره یا نه، آیا کسی مثلا همونجوری که لیام داشت این همه مدت ایمی رو استاک میکرد بچه خودشون رو داره اینجوری استاک میکنه یا نه، و خب از اتفاق افتادن یه همچین تراژدی جلوگیری کنن. روز خاکسپاری ایمی تمام همسایه ها، دوست ها، همکلاسی ها، همکارها، فامیل ها، همه، حتی خیلی از آدم هایی که ایمی رو نمیشناختن اما اخبارش رو خونده بودن حضور پیدا میکنن. ولی توی مراسم خاکسپاری لیام فقط اعضای خانواده‌اش بودن. کل خانواده ایمی همچنان توی شاک و ناباوری بودن. میدونید همه چی بینشون عالی بود و یه روز بیان به شما بگن دخترت که داشت خیلی راحت زندگیشو ادامه میداد دیگه نیست، چون یه کسی که اصلا حضور خارجی تو زندگیش نداشته اومده و کشتتش، چون 5 سال وسواس شدید به این آدم پیدا کرده. خانواده‌اش نمیتونستن درک کنن که چقدر ممکنه یک مرد خودخواه و حسود باشه، چقدر ممکنه بیماری یک نفر شدید بشه، دردناک بشه و خودش رو درمان نکنه و اطرافیانش نفهمن و ترکشاش بخوره به زندگی ما و دخترمون. از اون طرف میدونستن که خود خانواده لیام هم بسیار انسانهای بشخممی بودن. اگر نبودن که خب اصلا کار لیام هم به اینجا نمیکشید. در حدی که خواهر ایمی یه نامه‌ای برای خانواده لیام می‌نویسه و توی این نامه ازشون پرسیده بود چرا یک بار یک روز از لیام نپرسیدید که حالش چطوره، روزش چطور گذشت، چه حالی داره، چرا هیچ وقت تلاش نکردید بهش کمک کنید. یعنی واقعا بود و نبوده این پسر برای شما اهمیتی نداشت. معلومه وقتی شما یه همچین بچه‌ای به دنیا تحویل میدید اون هم تبدیل میشه به آدمی که میگه بود و نبوده هیچ آدمی توی این دنیا برای من اهمیت نداره و سوار ماشین میشم، یه تفنگ میگیرم دستم، بنگ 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 راحت یه نفر رو میکشم. نمیشه این موضوع رو منکر شد. متاسفانه بی‌توجهی و غفلت خانواده لیام نسبت به سلامت روان پسرشون نقش بسیار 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 مهمی توی این پرونده داشت. حالا حداقل این نظر منه. مثل روال همیشگی چند ثانیه راجع به قربانی این پرونده با هم صحبت کنیم. ایمی یه دختر شاد، پر انرژی و دوست داشتنی بود که زندگی رو با تمام وجودش حس می‌کرد. همیشه لبخند داشت، برای بقیه وقت میذاشت و با قلب بزرگش آدمای دور و برش رو به خودش جذب می‌کرد. رفتنش یه زخم عمیق توی دل دوستا و خانواده‌اش گذاشت، ولی خاطرات شیرینش همیشه زنده میمونه. یادش زنده و گرامی. خب بیایید غیبت کنیم.
میدونید توی این پرونده خیلی داشتم به این فکر می‌کردم که اینترنت خیلی جای عجیبیه. البته من خودم یک معتاد به اینترنتم، تو بیانست، یعنی تمام کارهای من در این دنیا داره اینترنتی میره جلو. یه آدمیم که عاشق تکنولوژی ام، یعنی ولم کنن همه چیم داره تبدیل به چیزهای رباتی و نمیدونم AI و اینا میشه. خب زندگیم راحت‌تر میشه اینطوری. نه اینکه بخوام از این فازایی بردارم که وای اون زمان که اینترنت نبود همه چیز بهتر بود. حالا من اوکی‌ام، ولی خب واقعا میتونه بعضی وقتا عجیب یا ترسناک هم بشه این دنیا. میدونید درست اون جاهایی که حس می‌کنی همه چیز تحت کنترل خودته، میفهمی یه جاهایی که ممکنه یه سری از دور نظاره‌گرت باشن، زیر نظر گرفته باشن و تو اصلا روحت هم خبر نداشته باشه. این پرونده نشون داد که چطور یه آدم گوشه‌گیر میتونه از پشت صفحه کامپیوتر زندگی یه نفر دیگر رو نابود کنه. حالا زندگی خودش که رید توش چی، تو زندگی یکی دیگه هم همین کارو کرد. و فراموش نکنیم الان با شبکه‌های اجتماعی استاکینگ خیلی راحت تر شده. ما حتی شاید خودمونم یه وقتا بعضیا رو چک کنیم، ولی خب یه سری از آدم‌هایی که استاکرهای حرفه‌ای هستن به یه مرحله خیلی خطرناکی میرسن، مثل لیام. این وسط چرس. لیام از همون اول یه بمب ساعتی بود که هیچ کس جدی نگرفتش. از یه پسر گوشه‌گیر و افسرده تبدیل شد به یه قاتل خطرناک. و همونطوری که این پرونده یه چیز دیگه هم آورد تو ذهن من، اینکه چقدر مهمه آدمایی که نشونه‌های افسردگی و انزوا دارن بهشون کمک شه. اینکه یه نفر همیشه خیلی ساکته و با کسی حرف نمیزنه لزوماً به این معنی نیست که هیچ مشکلی نداره. البته نمیخوام بگم هر کسی که ساکته یه مشکلی داره ها، ولی بحث همینه خیلی‌ها مثل لیام از درون دارن میجوشن، از درون ساکت نیستن، فقط منتظر یه جرقن. Just because they're silent doesn't mean they're chill. لیام فکر میکرد که یک رابطه خیلی خاصی بین خودش و ایمی داره، در حالی که ایمی اصلا نمیدونست این آدم تو دنیا وجود خارجی داره. خلاصه بعد از این پرونده اگه دیدین یه نفر خیلی زیاد از حد داره به پروفایلتون توی حالا کلا شبکه‌های اجتماعی سر میزنه، یکم بیشتر حواستون رو جمع کنید. Everything ain't cute babies. Some of them got Liam's energy. حتما برای من کامنت بذارید، نظرتون راجع به این پرونده بنویسید. برای من واقعا پرونده عجیبی بود و دوست دارم نظر شما ها رو بخونم. مرسی از تمام کامنت هاتون، مرسی از تمام قلبایی که میذارید، کامنت های طولانی که میذارید. بعضیاتون مثلا میان یه 6 7 خط 8 خط برای من مینویسید و خیلی برام ارزش داره، به خاطر اینکه من میدونم شما برای تایپ این کامنت وقت زیادی گذاشتین و میخوام بگم همه رو میخونم تا اونجایی که بتونم، همه رو پاسخ میدم. و بدونید که حضور تک تکتون، لایک های تک تکتون، تک تک ایموجی هایی که میذارید، تک تک کامنت هایی که میذارید، اصلا لایک نمیکنید، کامنت هم نمیذارید، فقط میاد میبینید، همش برای من با ارزشه. دمتون گرم که تا اینجا من همراه بودید. اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، مواظبت کنید از خودتون. به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون.